تفاوت هاست، این تکنیک هاست که کار شما رو خاص میکنه، شما رو یک خیاط خاص و حرفه‌ای. این آموزش رو ببین تا یاد بگیری چطور میشه یک بادی رو به صورت حرفه‌ای و خیلی جذاب دوخت که هم به تنهایی خیلی شیکه و هم وقتی که زیر کت پوشیده میشه یک استایل شیک و منحصر به فرد بهت میده. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن آموزش الگوسازی و دوخت بادی همراه من باشید. برای طراحی بادی یا مایو شما باید از الگوی اساس پارچه‌های کشی استفاده کنید که من در یک ویدیو به طور کامل رسم الگوهایی که مخصوص پارچه‌های کشی باشن رو بهتون آموزش دادم. لینک اون آموزش توی توضیحات قرار داده میشه که ابتدا اون آموزش رو ببینین، الگوی اساس پارچه‌های کشیتون رو رسم بکنین و بعد اون الگو رو بیارید و روش مدل سازی انجام بدین و تبدیلش کنین به الگوی بادی یا مایو. من الان الگوی اساس پارچه‌های کشی رو اینجا دارم، میخوام تغییرات لازم رو بهش بدم و تبدیل بشه به الگوی بادی. اولین کاری که میکنم اینه که من الگوی پارچه‌های کشی رو تا محدوده خط باسن احتیاج دارم، پایین به بعدش رو دیگه احتیاج ندارم. پس اینجا میشه خط باسن و باید از خط باسن به پایین یک سری تغییرات رو ایجاد بکنم. از خط باسن روی قسمت جلو اول تغییرات رو میدم. از خط باسن به اندازه 15 الی 17 سانتی متر پایین میام و یک علامت میزنم. هر چقدر این عدد بزرگتری باشه، قسمت زیر بادی یا مایه شما حالت راحت تری داره، نشستن و برخاستن باهاش راحت تر میشه. 15 برای جسته ها و اندام های کوچیک، 16 برای متوسط و 17 برای اندام های بالا عدد مناسبیه. پس از اینجا به اندازه 15 الی 17 سانتی متر پایین میام و علامت میزنم. از این علامت به اندازه 4 سانتی متر گونیایی بیرون میام و یک خط صاف میکشم. پس اینجا میشه 4 سانتی متر. انتهای این علامت 4 سانتی متر رو وصل میکنم به انتهای خط باسن و یک خط صاف میکشم. حالا این خطی رو که کشیدم وسطش رو پیدا میکنم و از این اندازه به اندازه 3 الی 4 سانتی متر بالا میرم. من الان میخوام هلال مایوی قسمت جلو رو طراحی بکنم. شما اگر 3 سانتی متر برین مایوتون قسمت فاقش پوشیده تره، اگر 4 سانتی متر برین خب یک مقدار این قسمت فاقی که طراحی میکنین گودی بیشتری داره. از این علامت 4 سانتی متر به اندازه 2 الی 3 سانتی متر اول به صورت صاف بالا میرم و بعد به این صورت اینجا رو به هم دیگه وصل میکنم. پس اینجا شد به اندازه 3 الی 4 سانتی متر. این قسمت نباید شما حالت نوک‌تیز داشته باشین. این قسمت رو آرایشش میکنم و فرم هلال بهش میدم. این قسمت دورریز لباس شما میشه. قسمت یقه رو باید یک مقدار بازتر کنیم و آزادتر کنیم. از گوشه گردن از اینجا به اندازه 1 سانتی متر بیرون میام، داخل سرشانه میشم. از قسمت جلوی یقه باز من میخوام یک مقدار یقه رو گشادتر کنم. اگر که پارچه شما خیلی کشسانی داره، شما 1 سانتی متر هم کافیه. جوری باید باشه که این لباس از سر شما عبور کنه، چون ما قسمت CF و CV این لباس رو، یعنی خط مرکز جلو و خط مرکز پشت رو روی دلای بسته پارچه میندازیم و این لباس هیچ دکمه و یا زیپی نداره. پس اگر کشسانیش خیلی زیاده 1 سانتی متر هم کافیه. اما اگر دوست دارید یک مقدار یقه‌اش گشادتر باشه و راحت‌تر توی سر عبور بکنه، میتونید به اندازه 3 سانتی متر پایین بیاید و هلال یقه رو مجدد آرایش کنید. شما اگر میخواین از این لباس به عنوان مایو استفاده بکنید، دیگه نیازی نیست که برای قسمت پایینش که در ادامه در مرحله دوخت بهتون دوختش رو آموزش میدم، دیگه نیازی نیست سگک و قزم بخوره. پس باید یقه خیلی آزاد باشه که ما وقتی که این مایو رو از قسمت پا توی تن میکنیم خیلی راحت از قسمت سینه و قسمت کمر بتونه عبور بکنه. پس نیاز بیشتر از 3 الی 4 سانتی متر شما یقه رو آزادتر و گشادتر بکنید. حالا من میخوام قسمت پایین این بادی رو به صورت دوبل بدوزم، چون میخوام یک تمیزدوزی خیلی زیبا و خیلی حرفه‌ای برای قسمت‌های فاق این
بادی داشته باشم، نمیخوام یک بادی معمولی باشه. اگر که خواستین بادیتون یک بادی معمولی داشته باشه، یک دوخت معمولی داشته باشه، تا همینجا الگوسازی قسمت جلو به اتمام میرسه. اما اگر خواستین بادیتون رو یک مقدار حرفه‌ای‌تر و تخصصی‌تر بدوزین، از خط باسن به اندازه 5 الی 6 سانتی متر بالاتر بیاین و یک خط صاف بکشید. البته میتونید فاصله خط کمر تا خط باسن رو هم نصف کنید و از نصف این فاصله یک خط صاف بکشید، ولی من از خط باسن به اندازه 5 سانتی متر بالا اومدم، یک خط صاف کشیدم و حالا این خط صاف رو قیچی میکنم و قسمت بالا میشه قسمت جلوی شماره 1، قسمت پایین میشه قسمت جلوی شماره 2. قسمت پشت رو هم الگوش رو طراحی میکنم و بعد اضافات این الگوها رو میچینم که متوجه بشین به چه صورت الگوی شما باید از کار در بیاد. برای قسمت پشت، از قسمت خط مرکز پشت ابتدا یک بار به اندازه 15 الی 17 سانتی متر هر چقدر که در قسمت جلو پایین اومدیم، در قسمت پشت هم همون مقدار پایین میاییم. پس به اندازه 15 الی 17 سانتی متر یک علامت میزنم. از این علامت مجدد به اندازه 7 سانتی متر پایین میام و یک علامت دیگه میزنم. این 7 سانتی متری که پایین اومدیم به خاطر اختلاف بالاتنه پشت و جلوه که ما در قسمت پشت برجستگی باسن داریم و باید قسمت پشت یک مقدار بزرگتر باشه و وقتی هم مایو رو دوختیم قسمت پشت روی قسمت جلو میاد و دکمه میخوره. پس این قسمت باید یک مقدار قسمت پشت بزرگتر از قسمت جلو باشه. این دوتا علامت رو به صورت یک خط صاف گونیایی میکشم. هر چقدر این خط صاف رو امتداد دادم، اینجا 4 سانتی متر امتداد دادم، این دوتا خط رو هم به همون میزان امتداد میدم و علامت میزنم. حالا این نقطه پایینی رو وصل میکنم به این بالایی و اینجا رو هم وصل میکنم به انتهای خط باسن به صورت یک خط صاف. وسط این خط اوریبی که دارم رو پیدا میکنم، از اینجا به اندازه نیم سانت بیرون میام. پس اینجا به اندازه نیم سانت بیرون میام و به صورت یک هلال توپر من این نقطه ها رو به هم دیگه وصل میکنم. ببینید در قسمت جلو هلال ما هلال تو خالی بود، به سمت داخل لباس رفت. در قسمت پشت هلالی که میکشیم میاد به سمت بیرون و یک هلال توپره. و این اختلاف به خاطر فرم باسن در قسمت پشته. به اینجا که رسیدم، اینجا نباید حالت نوک‌چیز داشته باشم، آرایشش میکنم و به صورت فرم هلال این رو طراحی میکنم. خب حالا میام قسمت گردن رو، اگر که این قسمت رو من باز کردم باید قسمت گردن پشت رو هم باز بکنم. از گوشه سرشانه هر چقدر که اینجا داخل شدم، اینجا هم همون مقدار داخل سرشانه میشم و هلال گردن رو مجدد آرایش میکنم. این قسمت دورریز لباس ما میشه. خب حالا اگر من در قسمت جلو برش داشتم، در قسمت پشتم باید همین برش رو داشته باشم. مجدد از خط باسن هر چقدر در قسمت جلو بالا اومدم، در قسمت پشتم همون مقدار رو بالا میام، این خط رو قیچی میکنم و این قسمت میشه پشت شماره 1 و قسمت پایین میشه پشت شماره 2. به همین سادگی الگوی بادی یا مایه شما طراحی شد. الگو رو دور تا دورش رو قیچی میکنم که نتیجه نهایی الگو رو ببینید. الگوها رو که برش زدم نتیجه کار به این صورت در میاد. زمانی که میخواین این الگوها رو روی پارچه بندازین، جلوی شماره 1 روی دلای بسته پارچه قرار میگیره، جلوی شماره 2 هم این قسمت میشه قسمت سی بی. حتما مشخص بکنید که متوجه بشین این قسمت سی بی. این هم روی دلای بسته قرار میگیره ولی ما 2 عدد ازش احتیاج داریم. پس یا 2 بار روی دلای بسته میندازیم یا 1 بار روی چهارلای بسته میندازیم، چون ما میخوایم قسمت پایین رو به صورت دوبل بدوزیم و درز بین این دو تکه قلفتی میشه و یک کار خیلی شیک و تمیزی رو به شما تحویل میده. قسمت پشتم به همین صورت پشت شماره 1 رو روی دلای بسته پارچه میندازین، پشت شماره 2 رو این قسمت سی بیش رو مشخص میکنیم. سی بی رو یا 1 بار روی چهارلای بسته پارچه میندازیم یا 2 بار روی دلای بسته پارچه میندازیم. از قسمت پشت شماره 2 هم
دو تا احتیاج داریم چون میخوایم این قسمت رو دوبل بدوزیم. آستین این الگو همون آستین الگوی کشیه، آستین معمولیه، هیچ تغییری توش ایجاد نمیشه. فقط میتونین قد آستین رو کوتاه یا بلند بکنین، میتونه آستین کوتاه یا آستین بلند شما این بادی رو داشته باشین و یا اصلا شما میتونید این بادی رو به صورت آستین حلقه‌ای داشته باشین. اگر که خواستین بادیتون آستین حلقه‌ای باشه، یک مقدار باید این حلقه آستینتون رو بلندتر بکنین. از کف حلقه به اندازه 1 الی 2 سانتی متر پایین بیایید و حلقه آستینتون رو مجدد آرایش بکنین. همون مقدار هم از قسمت پشت پایین میایم و حلقه آستین رو آرایش میکنین. باز میتونید اگر که میخواین آستین حلقه‌ای داشته باشین و از این لباس به عنوان مایو استفاده بکنید، میتونین پهنای سرشانتون رو هم کمتر بکنید. میتونین اینجا ما 1 سانت از سرشانه خارج شدیم، میتونین 1 سانت دیگه خارج بشین، یقه رو گشادتر بکنین، یا میتونین از انتهای سرشانه هم 1 سانت دیگه داخل بشین و سرشانتون رو یک مقدار کوتاه‌تر بکنید. تمام این طراحی ها سلیقه‌ای و دل بخواهیه، ولی اساس و بیس بادی همین اساسیه که بهتون آموزش دادم. برای برش بادی شما باید الگوی پشت و الگوی جلو رو روی دولای بسته پارچه بندازید. اگر که پارچه تریکوی شما از اون مدل تریکوهایی که هر دو سرش بسته است و هیچ درزی نداره، خب کار شما خیلی راحت میشه. اما اگر که به صورت پارچه‌های معموله و یک پارچه یک تیکه است، شما نیازی نیست که کل پارچه رو دولا کنین، چون الگوی بادی شما از الگوی کشی استفاده شده و الگوی کشی سایزش خیلی کمتر و جمع‌تره. شما یک تیکه از پارچه‌تون رو، این قسمت الان ترکی پارچه است، میارید و به اندازه‌ای که عرض بالا تنتون هست تا میزنین. به این صورت تا میزنین، الگوتون رو میذارین و به صورت یک خط صاف این قسمت رو قیچی میکنین. حالا برای تکه بعدی مجدد این رو به اندازه‌ای که فضای عرض الگوتون نیاز داره تا میزنید. به این صورت این رو تا میزنید. تکه بعدی و الگوتون رو روش میندازین و الگوهاتون رو زاپاس 1 سانت براش میذارید و قیچی میکنید. الگوها رو روی پارچه انداختم و برششون رو زدم. برای این بادی شما احتیاج به یک قد بادی پارچه احتیاج دارین. اگر که شما سایز کوچیکی هستین، یک قد بادی کافی، آستین ها از پهلوی بادی در میاد. اما اگر سایز بزرگتری دارین، خب به مقدار بیشتری پارچه احتیاج دارین. توصیه من به شما اینه که الگوتون رو آماده کنین، چون پارچه‌های کشی عرضشون با همدیگه فرق میکنه. 150 تا 2 متر و 10 عرضها متفاوت هستن. شما اول الگوتون رو بکشین، مشخص کنین قد آستینتون میخواد چقدر باشه و بعد پارچه‌تون رو تهیه بکنید. و وقتی که میگم قد بادی، منظورم قد بادی پشت، الگوی پشت، چون الگوی پشت بزرگتر از الگوی جلو بود و تکه پشت و جلو رو هر دو باید با هم در نظر بگیرید برای قد لباستون. اگر که تا اینجای آموزش رو دوست داشتین، خوشحال میشم که با لایک و کامنتاتون از من حمایت بکنید. دکمه سابسکرایب رو بزنید و بریم برای دیدن ادامه آموزش. برای دوخت ما برای قسمت پایین 2 تکه داشتیم، برای قسمت بالا 1 تکه داشتیم. این تکه بالایی باید بین 2 تا تکه پایینی و شماره 2 قرار بگیره. ببینید من جلوی شماره 2 چون میخوام پایینش رو دوبل بدوزم 2 عدد دارم. یکی از قسمت ها رو پهن میکنم روی پارچه به سمت من قرار داره و این قسمت برشیه که ما چند سانت بالاتر از خط کمر برش رو ایجاد کردیم. این خط برشه. خب حالا تکه شماره 1 رو میارم و این برش رو ببینید، این برشی که اینجا داشتیم رو این رو برعکس میکنم. الان پشت تکه شماره 1 به سمت من قرار داره و این 2 تا برش رو روی همدیگه میذارم. الگو از محل این برش قیچی شده بود. این 2 تا برش رو به این صورت روی همدیگه قرار میدم. دومین تکه کوچیک رو میارم. الان باید پشت این تکه به سمت من باشه، این رو، این پشت، و این برش بالا رو هم میذارم روی 2 تا برش قبلی. این رو فیکسش میکنم با سوزن
و بعد سر تا سر این مسیر رو میدوزم. برای اینکه یک دوخت تمیز داشته باشین میتونید از 14 تکنیکی که توی ویدیوهای قبلی برای پارچه های کشی بهتون آموزش دادم استفاده کنید و یک دوخت تمیز و بدون نقصی رو برای پارچه کشیتون داشته باشین. من این مسیر رو سوزن میزنم، میدوزم و میام برای ادامه کار. خب این مسیر رو دوختم. حالا میخوام پهلوها رو بدوزم. ببینید من یه تکه کوچیک اینجا دارم، یه تکه کوچیکم زیر دارم. این تکه رو میدم کنار، تکه بالاتنه شماره 1 رو میدم این داخل، این رو میارم اینجا به این صورت. حالا دور تا دور کار رو سوزن میزنم و از این قسمت هلال شروع میکنم به دوختن. پایین رو میدوزم، برمیگردم میام این قسمت هلال رو میدوزم. این قسمت پهلوها باید باز بمونه چون میخوام کار رو از اون قسمت بکشم بیرون. خب حالا موقعی که میخواین این رو فیکس کنید خیلی باید دقت کنید. اول اینکه شما 2 تا تکتون رو دقیقاً هم اندازه هم برش زده باشین. موقع برشش دقت کنین چون پارچه کشیه، یه مقدار وقت بیشتری برای برشش انجام بدین که تکه‌هاتون کوچیک و بزرگ در نیاد. این 2 تا رو قشنگ روی همدیگه فیکس میکنید و سوزن میزنید. موقعی که میخواید سوزن بزنید سعی کنید سوزن هاتون رو همیشه توی هر لباسی فرقی نمیکنه به صورت عمودی به این صورت به پارچه‌تون بزنید که موقع دوخت این سوزن ها نمیذاره که پارچه شما کش بیاد و شما گاهی وقتا میبینید دارین لباسی رو میدوزین یه قسمتی از پارچه اضافه میاد، تکه زیری یا تکه روی اضافه تر میاد. این به خاطر اینه که شما پارچه‌تون رو کش آوردین. وقتی سوزن ها رو به این صورت بزنید، فاصله های سوزن هم کم باشه، دیگه پارچه شما موقع دوختن کشیده نمیشه. دوختم رو انجام دادم. حالا میخوام کار رو برگردونم. قبلش این گوشه ها رو باید یک مقدار سبک بکنم. نیازی نیست این قسمت هلال رو سبک کنیم چون پارچه کشیه و خیلی راحت برمیگرده و با یه اتوکاری کارمون تمیز در میاد. اگر که بخوایم زیاد این زاپاس دوخت رو توی پارچه کشی سبک بکنیم چون حالت کشی داره خیلی زود این نخ در میره و ممکنه که به لباس شما آسیب بزنه. فقط این گوشه ها رو یک مقدار من سبک میکنم که قسمت زیر پا زیاد سنگین نباشه. خب حالا از یکی از این درس هایی که بازه کار رو میکشم بیرون خیلی آروم که پارچه‌تون کش نیاد. خب ببینید الان نیاز به یه اتوکاری داره. برای اتوکاری لبه ها رو قشنگ اینجوری روی همدیگه فیکس کنید، روی میز کارتون سوزن بزنید. یک کوچولو این درز رو به اندازه 1 میل بدید به سمت زیر که از رو درز دوختتون مشخص نباشه. خب حالا میخوام اتو بزنم. برای اتو چون پارچه کشیه درجه حرارت اتو رو باید بذاریم روی متوسط و فقط اتو رو میذارم برمیدارم، میذارم برمیدارم. اتو رو روی لباس نمیکشم چون پارچه کشیه و ممکنه دفرمه بشه. تکه پشت رو هم من دوختم به این صورت، همونطور که دوخت قسمت جلو رو انجام دادین دوخت قسمت پشت رو هم انجام میدین. شما اصلا میتونستین این برش رو نداشته باشین، همونطور که توی قسمت الگو کشی بهتون گفتم این برش نباشه، بادی شما به صورت یک تکه باشه و این قسمت پایین رو به صورت یک تکه بدوزین، دوبل ندوزین. اگر که دوبل نبود و یک تکه بود این لبه ها رو برای تمیزدوزی شما باید به اندازه نیم سانت یا 1 سانت تو میذاشتین، یه دوخت از روش میرفتین، یا اینکه نهایتا از اریب کش استفاده میکردین یا از جنس خود پارچتون نوار اریب تهیه میکردین. ولی من دوست داشتم یه کار خاص داشته باشین. ببینین کاری که از قسمت داخل لبه های بادی شما تمیز باشه، اصلا دوختی روش مشخص نباشه. شما شاید خواستین این بادی رو به عنوان یک لباس مجلسی ازش استفاده بکنین. اگر قرار باشه این قسمت دوخت دیگه ای داشته باشه ممکنه پا رو اذیت بکنه
این قسمت پایین اگر دوختش زیاد سنگین باشه، چون قرار قسمت زیر هم بیاد روی قسمت رو، ممکنه پا رو اذیت بکنه و اصلا دوخت تمیزی نیست. اگر قراره که همه به صورت ساده و بدون دردسر یک لباس رو بدوزن، خب چه فرقی هست بین اون خیاطی که یک خیاط عادیه و سال به سال شاید مشتری های زیادی نداشته باشه و اون خیاطی که باید برای دوختاش از ماها قبل پیشش نوبت گرفت. پس این تفاوت هاست، این تکنیک هاست که کار شما رو خاص میکنه، شما رو یک خیاط خاص و حرفه‌ای میکنه. خب خیلی راحت من این قسمت رو به صورت دوبل قلفتی کردم. حالا بالاتنه قسمت جلو رو میارم، قسمت پشت رو هم میارم، دوتا تکه رو به روی همدیگه قرار میدم. الان رو به رو قرار داره. اینها رو با همدیگه فیکس میکنم و حالا سرشانه و پهلوها رو میدوزم. شروع میکنم به دوختن پهلوها و سرشانه. پهلوها و سرشانه ها رو به همدیگه دوختم، تمیز دوزیش رو به کمک سردوز انجام دادم. موقعی که دوخت میزنین حواستون باشه که این درز این قسمت و درز این قسمت هر دو در یک راستا باشن، بالا و پایین نباشن، که در نهایت کار شما کار تمیزی در بیاد. برای اینکه بتونین این دوتا درز رو در یک مسیر قرار بدین و بالا و پایین نشه، یه تکنیک دوخت داره. توی ویدیویی که بالا داره نمایش داده میشه تکنیک دوختش رو بهتون آموزش دادم، لینک این ویدیو رو پایین توی توضیحاتم براتون میذارم. خب حالا وقتشه که آستین ها رو به این بادی من بدوزم. من آستین کوتاه برای این بادی در نظر گرفتم. حالا شما میتونین آستین بلند داشته باشین یا اصلا آستینتون آستین حلقه‌ای باشه. خب این قسمت درز زیر بغل آستین ها رو به همدیگه میدوزم، سردوزش رو انجام میدم و وصلش میکنم به تنه اصلی. درز داخل آستین رو دوختم، تمیز دوزیش رو انجام دادم. قسمت پایین رو 2 تا نیم سانت تا زدم و دوختم، چون 1 سانت زاپاس دوخت گذاشته بودم. 2 تا نیم سانت تا زدم و یه دوخت روش انجام دادم. شما میتونید دور تا دور لبه آستین رو تمیز دوزیش رو انجام بدین، بعد 1 تا بزنید و به سمت داخل چرخش کنید. خب حالا آستین رو به رو میکنم، میبرم داخل تنه به این صورت. الان روی آستین و روی تنه به سمت همدیگه قرار دارن. قسمت تاج آستین رو که مشخص کردم روی درز سرشانه میذارم. درز سرشانه رو به سمت پشت میخوابونم. فیکسش میکنم. درز زیر آستین رو هم روی درز پهلوی لباس میذارم. زاپاس ها رو هر دو به یک سمت میخوابونم. حالا دور تا دور آستین رو با تنه اصلی چک میکنم. توی قسمت الگو کشی، زمانی که الگوی اساس پارچه‌های کشی رو بهتون آموزش دادم، یاد گرفتیم که جوری الگوی آستینمون رو طراحی کنیم که هلال یقه، هلال حلقه آستین و هلال تنه با همدیگه هم اندازه باشن. الان این دوتا باید با همدیگه هم اندازه باشن، چون دیگه نباید آستین لباس ما خرد بخوره. حالا میبرم زیر چرخ و این هلال حلقه‌ای رو که سوزن زدم یه دوخت ساده انجام میدم. دور تا دورش رو هم بعد سردوز میزنم. بعد از اینکه آستین رو وصل کردم، درز داخلش رو به وسیله سردوز تمیز دوزیش رو انجام میدم. قسمت پایین بادی به این صورت در میاد. به این صورت میشه. ببینید این قسمت کامل درز اتصال این دو تکه قلفتیه. شما اینجا هیچ دوختی نمیبینین. قسمت پایین بادی به همین تمیزی و زیبایی در اومده و برای اتصال این دو تکه هم شما میتونید هم از این دکمه ها بدین براتون. دکمه های نوزادی بهشون میگن، دکمه های 4 پارچه هم بهشون میگن. اینها رو بیرون براتون خرازی ها پرس بکنن. اگر هم که نه، میتونید دکمه ریلی بدوزید یا دکمه‌ای که بهشون دکمه‌های قابلمه‌ای یا دکمه‌های نر و ماده هم میگن، میتونید خودتون اینجا بدوزین و این دوتا رو، این دو تکه رو به همدیگه وصل بکنین. نکته‌ای که فراموش کردم موقع الگو سازی بهتون بگم، موقعی که دارین دور تا دور الگوتون رو
پارچه‌تون رو برش میزنین، وقتی که الگوتون رو روی پارچه انداختین، برای این قسمت پایین و این قسمت شما برای دور تا دور 1 سانتی زاپاس دوخت بذارین، برای این پایین به اندازه 2 الی 3 سانتی متر. چون ببینید ما اینجا داریم فضای دکمه و جا دکمه هم میدیم. 2 تا 3 سانتی متر فضای زاپاس دوخت بذارید که به عنوان فضای روی همگرد و دکمه خورش هم حساب بشه. اگر خواستین از این بادی به عنوان مایو استفاده کنید، این تکه پایین دیگه دکمه نمیخوره، این دوتا به هم دیگه دوخته میشن و یقه رو شما دیگه اون موقع باید یقه رو آزادتر و گشادترش بکنید که بتونید با این مایو رو از قسمت پایین بتن بکنید. حالا برای تمیزدوزی یقه شما هم میتونید از اریب کش یا از نوار اریب استفاده کنید، تمیزدوزیش رو انجام بدین. اما اگر میخواین مثل من به این صورت حرفه‌ای و خیلی شیک دور تا دور یقه لباستون رو تمیزدوزیش رو انجام بدین، یک نوار 3 سانتی متری از اریب پارچه، از خود پارچه اصلی یا از قسمتی از پارچه که کشسانی داره آماده کنید و طبق آموزشی که بالای تصویر مشاهده میکنین دور تا دور یقه لباستون رو تمیزدوزیش رو انجام بدین.